ماشین رو قبل از که موتور رو روشن کنیم دعا کنیم که پرواز کنیم بریم به آسمان. عزیزان من از سال 2014 کلام خدا رو تعلیم دادیم، درس دادیم، صحبت کردیم، موعظه کردیم. خدا رو شکر برگر و نیما که اینا رو همه جمع‌آوری کرد، برد توی یوتیوب گذاشته. اگه بریم توی یوتیوب فقط تایپ بنویسیم آگاپه یه فاصله، من نمیدونم آدرسشو ممکنه برای ما اینجا بذاریم، بزرگش نمیشه، بزرگ نمیشه. آگاپه AGPE آگاپه، بعد یه فاصله میذاری سم ناصر. پس یا آگاپه یه فاصله سم SAM بعد فاصله ناصر. تمام صحبت‌های 2014 و تعلیمات همه توی همون وبسایت هسته، شما میتونید ببینید که ازنان زیادی در ایران دارن میبینن، جاهای دیگه دارن میبینن. همه اینا در جمع‌آوری شده در یه جایی که باشه. منم بدم نمیاد که اگه بندازن تو زندان منو ولی همین رو بزنن دوباره یه مروری برای من بشه، خیلی خوشم میاد. میدونید چرا؟ ولی آرزو میکنیم که همه ما وقتی که میخواد بریم پیش عیسی مسیح نمیگیم همون آنتیکی که بودم و هستم، میگی عیسی مسیح متشکرم که نامه عاشقانه خودت برای من فرستادی. این نامه عاشقانه تو که توش لامذهبی هست، بکن نکن نداره، و این کتاب عاشقانه رفته توی سلولای وجود من و من شدم انجیل پنجم. میگه بیا دیگه، همینی میخواستم دیگه. من میخواستم تو آمیخته بشی به من تا اون کلامی که در یوحنای فصل 14 آیه 20 میگه من در پدر هستم، پدر در منه و من در شما هستم، شما در من هستید، همه یک هستیم. آمیختگی میکنه به یگانگی که در یوحنای فصل 17 بارها ذکر شده. پس بنابراین ما مذهب نداریم، ما میخوایم از شخصیت مسیح بر بشیم، اونم چگونه از خود کلام خدا. و دعا میکنم یک روزی شما هم هر کدومتون انجیل بلند انجیل پنجم باشیم. آمین. که همینطور که کی بوده انجیل پنجم؟ مثل رسول پتروس، شاگردای عیسی مسیح، هر کدومشون انجیل پنجم بودن. بس آنتیک، به صورت آنتیک ما نمیگیم پیش خداوند، بلکه چی؟ به صورت انجیل پنجم. پس بازم بهتون میگم آگاپه AGPE فاصله بله اسپیس سم ناصر. این بزرگ نمیشه؟ خب از هفته های بعد اینو یک بزرگتر بذارید که از نام ببینن که بتونن، ولی هر کدوم اینا به تنهایی باید یه اسپیس بخوره داشته باشه، اگر نباشه نمیشه. فقط تو یوتیوب بذارید میبینید خودتون. و من که اما آگاهی فوری بقیش میاد. بلنشیم با هم دعا کنیم. ارزان اینا رو که دارم میفرستم دار بر خود ستایی یا اینکه فکر نکنه خودمون رو دارم بلند میکنیم. نه، انسان محض نان زیست نمی کنه. مسیح میگه انسان محض نان زیست نمی کنه، بلکه به هر کلام خدا زندگی میکنه. منظور یعنی این چه؟ یعنی از روی خدا بیار به روی خودت تا بر فکر و اراده و احساس تو چی بشه؟ غالب بشه. یعنی نفس تو زیباست، روانت زیباست که درش هم فکر و اراده و احساس داره، ولی بگذار روی تو درش غالب بشه. بله عزیزان من تشکر میکنم، خیلی زیبا عکس بگیرید و اینو دیگه یادتون باشه. ولی ببینید فاصله داره، آگاپه سم ناصر. این دیگه همه جمع شده، همه چیز هست، میتونید به ازنان کسای دیگه چرا؟ برای اینکه واسه مردم از کلام خدا پر بشن. کلام خدا به سر نمیخوره که میره به قلب ها میخوره. آمین. خدا من شکرگزارم بهت، به شکرگزاریم که در حضورت هستیم. مسیح عزیزم، اگر هر چیزی در درون من هست، از خودخواهی، از خودمحوری، از چیزی که خودم رو میخوام بلند کنم، همه رو ببر روی زمین، همه رو ببر در میان ما هم ببر روی زمین. هر چیزی که هست ببر روی زمین. فقط اراده تو رو در زندگی ما میترکیم. مسیح عزیزم، تو ما رو این طوری آفریدی که اگه دست خودمون رو باز کنیم میبینیم خودمون صلیب هستیم.
خودمون صلیب هستیم. همون ارتباطی است که تو با ما از بالا پایین داری، اونم محبت هستش که میتونیم خداوند در تبدیل بشیم به تو، به شباهت شخصیت تو دریم از کلام تو و فقط از طریق کلام تو میتونیم انجیل پنجم بشیم. حرف باد حواس کمک کن بابا، به همین ما کمک کن روح القدس، از منم کمک کن مسیح جان که مبادا بیفتم، مبادا غرور باید بیفتم، مبادا از تو دور بشیم. اگر زنده هستیم زندگی میکنیم فقط برای که زندگی میکنیم، اگرم بخوابیم به شباهت تو در میان، جایی که تو هستی میریم. خدا امروز کلام تو رو در قلب‌های ما همطور که در کاشته میشه اونجا بارور بکن و خداوند اون رابطه قشنگی که ما خداوند با تو داریم و اون اگر این رابطه با زن ما همسر ما نباشه بخیلی همه بیخود. بزرگ نزدیکترین همسایی ما خود همسر من هستش و فرزندان من و بعد از برادر خواهران و مردم دنیا. پس مسیح اعظم امروز سخنگوی کلام خودتون لمس کن و هرچی که از دهانم خارج میشه تمام منظور نظر تو باشه، بنا کننده باشه برای همه ما، خصوصا برای بینندگان فضای مجاز. آمین. در نام عیسی مسیح هیچ روی جز روی تو رو نمیپذیریم، ولی آقا نام عیسی مسیح به آر حضور پدر آسمانی میفرستیم و با ایمان دریافت کنیم. جلال بر خدا و عیسی مسیح. آمین. خواهش کنم بفرمایید. هفته قبل راجع به رابطه عاطفی زن شوهر صحبت شد و چقدر زیبا بود، برای اینکه میدونیم که محور زندگی ما اول اساس زندگی ما زن شوهر هستن. اگه زن شوهر با هم خوب نباشن بچه‌ها سوء استفاده میکنن و اگر زندگی زناشویی ما شیرازی، زندگی زناشویی ما پایدار نباشه و نوسان پیدا کنه، همون طلاق و جدایی نباشه، همون چیزیست که در اجتماع امروز ما داریم میبینیم و ما اینو انتظار نداریم. اجتماع از خانواده تشکیل میشه و خانواده ها الان خودتون هستید اینجا و باید پایه اساسش روی عشق و محبت باشه. بعد ما برای بس اجازه بدید با هم دیگه یه ویدیو کلیپسی نگاه کنیم که در این ویدیو کلیپس راجع به میگه زن و مرد یکی هستن. این انگلیسیه، زن و مرد یکی هستن، ولی خب یکی هستن یه مسئله میزنه. این کاغذ اگر میخوام به این کاغذ بچسبونم باید چسب بزنم دیگه، درسته؟ زن شوهر با عشق و محبت خودشون باید چسب بخورن، هر دو یکی بزنن. یعنی دوتا هستن ولی بعد یک طوری با هم چسب بخورن میشن چی؟ یکی. حالا این فیلم ها میکنم یه همین مبناه نگاه. God has given us a user's manual for how to have a successful relationship. A user's manual for how to live your life, and it's called the Bible. And so we need to go back to what God says in His Word, because He tells us how to have a marriage that will last a lifetime. To have a successful marriage, two things must happen. There must be a leaving and a cleaving. Remember that statement in the book of Genesis, for this cause shall a man leave his father and mother and be joined unto his wife, and the two shall become one flesh. Then we read later, and God called their name Adam. So God saw Adam and Eve as one person. And when a man and a woman come together in marriage, and they become one flesh in the sight of God. So now what you want to do is leave and cleave, and that's something you do for the rest of your life. First you leave. Leave what? You leave all other relationships. And by that I mean, I'm not saying you're no longer a son or a daughter to your parents or a sibling, but I'm saying now there's a number one relationship in your life, and that number one relationship is that with your spouse, who's bone of your bones and flesh of your flesh. So I leave all other relationships, and I make this my number one priority, second only to my relationship with God. Does that make sense? Number two, there's a cleaving. Now the word cleave means to be permanently glued together. Actually, the word implies there'll be irreparable damage if the two are separated. So it doesn't mean I'm stuck to that person, but I'm glued to that person. Big difference. In other words, I'm holding on to the person. So I leave other relationships, I'm holding on to my wife or to my husband. Ephesians chapter 5, verse 31. For this reason a man shall leave his father and mother and be joined to his wife, and the two shall become one flesh. This is a great mystery, but I speak concerning Christ and the church.
Nevertheless, let each one of you in particular love his own wife as himself, and the wife see that she respects her husband. So much I can say. Let me just riff for a moment on those statements. If you would just do that, it would transform your marriage. Do what? Love your wife as Christ loves the church. Amen. If you would just do that, by the way, that's a tall order. Men are the initiators. Men need to take point. Men need to lead spiritually. And men need to love their wife as Jesus loves his church, putting her needs above his own. You girls are saying, you preach it to my husband. Yeah, but girls, what does it say to you? Wives, respect your husband. Respect him. Isn't it interesting? It says respect him. Should you not love him? Yes, you're told to do that elsewhere. But in particular, it says respect. Women need love, men need respect. That's not to say women don't need respect and men don't need love, but it is to say this passage says husbands love your wives, and it says wives respect your husband. Are you respecting your husband, girls? Don't ever tear your husband down in front of other people. Denigrate him, make him the brunt of a joke. When's the last time you thanked him for what he does for you, the sacrifices he makes for you? And how are we to love our wives? Men, we're to love her as Christ loves the church. And how did Christ show his love for the church? He died on the cross for the church. He died on the cross for the world. He died on the cross for all of humanity. No greater love do we have than this, that a man laid down his life for his friends, and Jesus laid his life down for us, and he sacrificed his life for us so we could come into a relationship with him, and we could be forgiven of all of our sin. You know, it's an amazing thing. Of all of the illustrations God could have given us to show his love for humanity and to show who believe love him, he chose marriage. Amen. Love your wife as Christ loved the church. So Jesus is effectively saying, hey world that doesn't believe, check this out. You see the way that Christian husband loves his wife? That's how much I love my church. Look at that example. And then he says, hey, people, look at that lady there, that married woman. You see how much she loves her husband? That's how much my church loves me. That's why it's so important to keep our marriages together, because it's a powerful witness to a lost world. حالا تصدیق کردید که شما میید اینجا، ما نمیخوایم فکر شما را بزرگ کنیم بلکه قلب شما را بزرگ کنیم. حالا تصدیق کردید که مسیحیت فقط یه چیزی از اون عشق و محبته. میگه وقتی زن شوهر با هم دیگه یکی میشن، در واقع یعنی در بدن مسیح هستن. خب مسیح هم با ما یکی شده دیگه، یگانگی رو داره. میگه خیلی فراتر از یه چیزی که عشق و محبتی که ما در دنیا میبینیم. عشق و محبت زن شوهر در مسیح خیلی فراتر از این است. اگر نیست میدونی چیه؟ دوزداری نیفتاده. وقتی اینجوری میکنه دوزداری نیفتاده. اگر بخونه کاملا میفهمه که زن و مرد در واقع آمیخته شدن چی؟ با همدیگه با خداوند اینا را یکی میبینه، نه دوتا میبینه. همونطور که قبلا صحبت شده، رابطه عاطفی کلامی زن شوهر میگیم که ازدواج نهاد، همونطور که هفته قبل صحبت کردم، چون میخوام ادامه همون صحبت‌های هفته قبل انجام بدم، بهتر از اینه که یه سریع اجمالی از مطالبی که هفته قبل صحبت کردم اونو یه مقدار سریع تکرار کنم. خداوند همونطور که گفتم ازدواج یک نهاد خدایی است که وقتی که خدا آدم و حوا رو با هم یکی کرد و بنابراین یک نهادی رو به وجود آورده. پس این ازدواج بنیانگذارش، اساسش در واقع از انسان نبوده بلکه از طرف خدا بوده. خدا زناشویی رو در شرایطی قرار داده بود که چی بود؟ اون موقع گناه وارد نشده بود، بی‌نقص بود. و چون گناه نبود در اون زمان وقتی رابطه آدم و حوا بود، ما نمیدونیم میلیارد سال بود یا یه روز بود. در هر صورت یه رابطه قشنگی بوده. وقتی گناه وارد شد، اوریانی خودشون رو فهمیدن، جفتشون فهمیدن که ما در حضور خدا لخت هستیم،
تازه از اونجا به بعد متوجه شدن که کردار نیک و گفتار نیک در نهادشون بوده، ولی بعد آمدن بین تاریکی و روشنایی رو متوجه شدن، یعنی عریانی خودشون رو متوجه شدن و اون عریانی باعث شد که اگر توجه کنید 2/3 یا بیش از 2/3 مردم دنیا در میبینید طلاق هستش. طلاق در همه جا زیادتر، هر چقدر آمدن مسیح نزدیک روی زمین طلاق شدیدتر زیادتر میشه. طوری شده که هفته قبل گفتم را تبلیغاتش کردن که طلاق خیلی سریع میتونن انجام بدن برای مردم که سریع بدون دردسر. خب این چی رو نشون میده؟ این نشون میده که دنیای ما داره شیرازی زندگی ما که خود خانواده است، زن شوهر هستن، بچه‌ها هستن، اونجا داره پاره میشه. وقتی اونجا پاره است چه انتظار داریم از دنیا، چه انتظار داریم از اجتماع؟ ولی شما که فرزندان خدا هستید که نباید تکرار کنید، شما باید طبق کلام خدا صحبت کنید. خود جالب از اینه که طلاق در مسیحیت وجود نداره. خانم من دیوانه است، زندگی رو برای من تباه کرده. یعنی چه؟ باش بساز. میگه میشه بسازم، هر آن جون زندگی در خطر، هر آن احتمال داره منو بکشه. کلام خدا میگه بساز، با محبت رو مجذوب خودت کن. آخه من مسیح هستم، اون مسیح نیست، همش دائما داره راجع به مسیح فحش میده. بساز، محبت کن، دعا کن، روزه بگیر تا او رو بنا کنی به خودت. بس چیکار کنم تا اون من چطوری میتونم با تو صلیبت هم کن. صلیب حمل کردن همینه. صلیب همون صلیب تو همون همسرتی با محبت درست. ولی در یک شرطی نمیتونی، در یک شرط میتونی طلاق بزنی یا همسرتون، یا نه فقط همسر زنش طلاق بده، نه، ما در مسیح نداریم، یا زن یا مرد هر دو اگه زنا کنن یا یکیشون طرفین زنا کنن حق طلاق وجود داره. فقط حق طلاق از چیه؟ فقط از طریق چیه؟ زناست. دیگه راهی دیگه نیست. دهنش بو میکنه و این فلان کار میکنه، این به طرف مامانش هست، اون طرف باباش هستش، این ثروت چه گروخا میزنه، اون چیزا. نه، از این چیزا ما نداریم در مسیحیت. در مسیحیت دوتا با هم یکی شدن. برای همین اگه درصد طلاق در مسیحیت کمتر از جا اخشار دیگر هستش. بنابراین چرا حالا یه لایه‌هایی هستش که باعث میشه که رابطه عاطفی بسته شده. من اول از رابطه با عاطفی صحبت کنم، راجع به عشق و عاشقی صحبت کنم، چیزای خوب و مثبت صحبت کنم، اول میخوام راجع به موانع، چیزایی که جلوی راه یه زن شوهر میگیری که نمیتونن رابطه عاطفی رو خوب 180 درجه باز کنن، چی هستش؟ لایه‌هایی هست که باید اون لایه‌ها برداشته بشه تا رابطه عاطفی به وجود بیاد، تا اون آیاتی که در کلام خدا گفته شده اونا صدق بکنید. که لایه‌هاش اگر ملاحظه بفرمایید، یکی که چرا همسران هم چیزایی که در نهادشون در قلبشون هست نهفته هست. چرا در قلبشون هست؟ چرا اونو ابراز نمی‌کنن؟ یکی از دلایلی که هستش دیگه این ناراحتی ها و این رنج و این گرفتاری ها رو در قلب خودشون نگه می‌دارن و نمیتونن. یکی چیزی گرفته در بین زن و شوهر نمیتونه به شوهرش بگه یا به زن بگه. این باید باز میشه. این در درونش اگر هر چقدر باشه اونو در اصل استحقاق اونو از بین میبره. باید چقدر زیبا، باید گویا باشه که این خیلی مورد مهمی است که منشأش از کجاست، ریشش از کجاست. چند مورد است که خدمت شما هفته قبل گفتم و سریع و ازش میگذاریم. یکی چیزی که بعضی وقتا زن و شوهر نمیتونن منظورشون رو با هم صحبت کنن، lack of communication هست، نمیتونن اون هدفشون رو برسونن. دومی که بعضی همسران یاد گرفتن که احساساتشون رو خفه کنن. اون یکی میگه مثلا یکی میگه من عاشقم، اون یکی نمیگه، ابراز نمیکنه. برایش به غرورشون اون آقا یا خانم خدشه‌دار میشه، برخورد میکنه، بهش بر میکنه. چقدر زیباست که این احساسات طرفین باشه، کنش واکنش باشه، عمل و عکس عمل باشه، یه طرفه نباشه. همش خانم نگه من
عاشقتم، میمیرم، دوست دارم، چقدر خوشگلی یا چه، یا برعکس چقدر زیباست که هر دو با هم ابراز کنند. طرفین زن شوهر معتقد هستن که حرف زدن فایده‌ای نداره، حرف با دعواست، ولش کن، هر چقدر بهش بگم خالیش نمیشه، اون کلش همون هست، نه همونه. و اینطور نباید، این صورت نیست، نباید باشه. یکی از طرفین فکر میکنه که عقایدش اصلا برایش مهم نیست. من بابا کجا من کجا، اصلا عقایدش مهم نیست. یکی از طرفین که با هم دیگه اعتماد نکنه، اینقدر دروغ گفتن، اینقدر کلک‌بازی زدن، اینقدر کارهایی با هم دیگه کردن که اعتماد دیگه، وای با حالی که زن شوهر با هم اعتماد نباشه با هم دیگه ببین بچه‌ها چی در میان از این موقع، از این آب گلالود چقدر مایه خوب میگیرن بچه‌های ما، چون میدونید که بچه‌های ما این دور زمانه خیلی فرق میکنه با دوره زمانی قبل. بچه‌ها خوب میتونن از موقعیت پدر مادر استفاده. اگه مامان انعطاف پذیره به طرف مامان، اگه بابا انعطاف پذیره به طرف بابا، اگر بدونید چه فیلمی بازی می‌کنین، اینا رو دوتا رو مثل عروسه که شب خمه بازی با بازی در میارنشون و ما اینو در نوادگان خودمون داره میبینیمشون و من میبینم و بهشون هم همه چی میگم، باید خیلی جدی. یکی از مشکلات دیگه زناشویی مشکلات چیه؟ جنسیه. اینجا دیگه داره پودار میشه، نمیدونم بگم یا نگم، ولی خب یکی از رابطه خیلی مهم و هستش که واقعا برخورد هست پیش آمده و این اگر در کلام خدا نمی‌نوشتیم، کلام خدا نمی‌نوشتیم، من نمی‌گفتم، برای که می‌گفتم دیگه داره اینجا وضعیت داره خراب میشه، ولی چون در کلام خدا نوشته مشکلات زناشویی جنسی خیلی باعث کدورت و جدایی به وجود میاد. بنابراین من اول قرنتیان رو بخونیم، بعد من اول قرنتیان فصل 7 آیه 1 تا 5 اگه نبود من هرگز نمی‌گفتم. اما درباره آنچه که به من نوشته بودند، مرد را نیکوی آن است که زن را لمس نکند. لمس نکند نمیشه. اینجا منظورش اینه که وقتی در کلیسای قرنتیس بودی، اونجا این مقدار بی‌بنده‌باری بود، یعنی کسایی که می آمدن سعی می‌کردن سوء استفاده کنن. اینجا زواجی به زن شوهر سوء استفاده کنن و می آمدن به پلیس رسول که تو زندان بود خبر می‌دادن، نارسایی‌ها رو می‌گفتن بهش و اونو می‌گفت، حتی مسائل مشکلات زناشویی رو همه رو می‌گفتن. کجا؟ در زندان. کی؟ پلیس رسول. چطوری؟ از کدوم کتاب؟ از بالا الهام می‌گرفت. وقتی شما تو زندان هستی، راست نمی‌دی. طرف راست دیواره، چپ دیوار، جلو دیوار، پشت دیوار، دیگه دنبال نفت نیستی، دنبال درگیر بچه نیستی، دنبال نور آب اینا نیستی، درسته؟ دیگه فقط تو زندانی دیگه. خب ملاقات میشه، میان ملاقاتش میکنن، یعنی هیچ دیگه پلیس کلیسای قرنتیس گرفتی، این پسرای خوشگل میان، خانمای خوشگل میان، اینا همه اینجا اونجا با هم همه کارهای بعد انجام میدن. هیچ میدونی که یه عده فلسفه بافی میکنن، همه نارسایی‌ها رو بهش اطلاع میدن. کجا میدن؟ در کلیسای، در قرنتوس، در غلاطیان، در افسوسیان، در کولوسیان، در تسالونیکا، یعنی کلیساهایی که بنا کرده می آمدن نارسایی‌ها رو میگفتن. اون نارسایی‌ها رو میشنید، می آمد با خدای خودش راضی نیاز میکرد، خدا میگفت بنویس. برای همین همه صحبت‌هایی که میبینید توی انجیل نوشته نامه‌های پولس رسول، نامه‌های بوده. اون نامه‌ها چیه؟ بکن نکنه، مغز بزرگ میکنه، نه، نامه‌هایی هست که ناله‌های دل و که در واقع اشکالاتی که در زندگی انسان به وجود میاد، همه اینا در اون نامه نوشته شده. در اصل ملاقات خدا به پولس رسول میگه که این نارسایی‌ها رو به چطوری جواب بدی. این نمیدونم تا چند اندازه شما منشور شد، من نمیدونم. من یکی با خون خودم می‌نویسم تمام نامه‌های پولس رسول آغوشته با روی خدا بود که نوشته شد. من یادم میاد که موقعی که به مسیح ایمان آورده بودم، خواهر من آلمان بود، اون من توهین کرد. من داشتم راجع به مسیح صحبت می‌کردم، می‌نوشتم، اون شاهده که این دست من اینطور داشت میره که چیکار کنه که بدون باعث نجات خواهرم و دامادم بشه. بله، خداوند
به پلیس رسول میگه و پلیس رسول میاره اینا رو قلم میاره که نارسایی ها رو درد درمان هست. پس نامی عاشقان خدا در واقع همون درد و درمان ماست، یعنی شخصیت ما رو میسازه. یعنی همه ما کامل نیستیم، ولی وقتی انجیل میخونیم یعنی ایوب خودمون رو ایوب ما رو، ضعف ما رو میبینیم در کلام خدا و بعد همونجا درمانش هم هستش. بنابراین در آیه 2 میگه لاکن به سبب زنا هر مرد زوجه خود را بدارد و هر زن شوهر خود را. یعنی سعی نکنید با هم بی تفاوت باشید که ازش مردم سوء استفاده بکنن به یه صورتی، یا زن رو هر فریب بدن یا مرد رو فریب بدن. معلومه اون کلیسای قرنطس بوده دیگه، همچین چیزایی بوده که داره می‌نویسه دیگه. شوهر حق زن را ادا نماید و همچنین زن حق شوهر را. زن بر بدن خود مختار نیست بلکه شوهرش، و همچنین مرد نیز اختیار بدن خود را ندارد بلکه زنش. نگاه کن ببین چی میگه اینجا. این باید برای مکشوف بشه، این که داستان نیست، این یه چیز مهمیه. کاش اینو قرمز بهش برادر. زن بر بدن خود مختار نیست بلکه به شوهرش، همچنین به دوتر بلکه شوهرش، و همچنین مرد نیست اختیار بدن خود را ندارد بلکه زنش. از دیگه جدایی ندوزید مگر مدتی به رضامندی یا رضای طرفین تا برای روزه به عبادت فارغ باشید. و این خیلی چسبید یه ذره جدا شده دیگه. چقدر چسبیدی بسته دیگه. خب رسیده خانم خسته شده یا آقا خسته شده. خب نه دیگه حقیقت محکم خلاص من که دارم میگم که خب اینجا میگه اینجا یه روزه بگیرید، یه جدایی کوچولو انجام بشه به هم دیگه، ولی مبادا این طولانی بشه. اگه این طولانی بشه و فاجعه با وجود بیاد و بزرگترین گناه چیه؟ زناست که اصلا خداوند اینو قبول نداره به هیچ وجه. بنابراین ببین چقدر در از یک دیگه جدایی ما می‌ذارید مگر مدتی به رضامندی طرفین تا برای روزه به عبادت فارغ باشید. من میخوام با خدا باشم، میخوام برای خودم باشم. مدتی میخوام شوهر عزیزم، همسر عزیزم، خانم من یه ذره من به حال خود بذار من برای دارم روزه میگیرم. من یه بعد بهت میگم چرا این روزه رو گرفتم، چرا این دعا رو دارم میکنم، ولی چی؟ عمرش میکنم. باز هم پیوندید. مبادا شیطان شما را به سبب ناپرهیزی شما را در تجربه قرار بده. کار شیطان هم همینه دیگه. این مغز ما میخواد صحبت کنه، میخواد ما رو به انحراف بیاره و کار شیطان هم سه چیزه، یا جنسیته، یا ثروته، یا چی؟ قدرت. اینا رو خواهدم بهتون بزن. بله میریم روی کلام خدا. لایه هایی که اینا همه این موردی که دارم صحبت میکنم لایه هایی بود که خطر. یه لایه های دیگر هم هستش که این لایه ها هم اگه برداشته بشه خیلی راحت رابطه شفاف بین زن و شوهر وجود میاد. لایه های دیگر هم هست که مانع رابطه عاطفی بین زن و شوهر میشه. یکی زن و شوهر هر دو سکوت میکنن. قبرستون تو خونه قبرستونه. یعنی کار میکنه میاد فوری خانم برای خودش غذا درست میکنه، غذا درست میکنه برای شوهرش میده، شوهرم داره کتاب میکنه یا داره مطالعه میکنه که برای فردا اتاق عمل چی کارهایی باید انجام بده. خانم برای خودش یه برنامه‌های دیگه داره، همه با هم سکوت هستن. همین صوت رو من با بیت عزیزم خیلی خسته هستم، میخوام برم حرف صحبت زیاد نیست. رابطه بین زن و شوهر وجود نداره. چرا؟ برای دنیای ما این روزه اینطوریه، مخصوصا در این کشور، مخصوصا که خارج از ایران. مورد دوم، هر دو با هم شروع وقتی شروع کردن هر دو با هم دیگه اون از این بر صحبت این از این بر اون از این بر صحبت این سوال میکنه جواب میده، این سوال میکنه جواب میده، این سوال اصلا تمام اینطور هیچ موقع نشد که با هم دیگه ببینن آخر چی نتیجه میگیرن. بعضی موقع این مورد پیش میاد برای زن شوهر، بعضی موقع پیش میاد پیش میاد ولی من حواسم جمع میکنم دمالکی و جمع میکنم میگم این نمیشه، یعنی اون بگم من بگم این بگم چی در میاد، یه سر ساکت باش ببین چی میشه. خیلی پیش میاد و اگه چرا برای انسانی باید توضیح بدید. اونم میگه تو هر چیزی میگی جواب بده.
خانم بود هر چی دادی جواب داد. بودم ما جواب دارم میگه باید ناسگی نیست بابا بگو نه نباشه. کلیده واس. اگر الان یکی زدم یه کاری بدی بکنم میگه چی کنم باور کن. این کجایی کنم خدا نمیشه بگو اینا کجا نمیشه. اونم میگه اونم بس بهتر همدیگه رو چی در خونه برنامه میکنیم. بهترین چیز در خونه است. فرید جان. ولی همه کلام خدا عاشقانه همون داره برای ما صحبت میکنه. بریم رو مورد دیگه. خیلی یکی از طرفین زن یا شوهر حرفای منطقی خود را بالاتر از همسر خودشون میزنن. بله میدونی چرا؟ برای اینکه وقتی که این صحبت میشه من دکتر روانشناسم، اونم چیه؟ اونم دکترای چی داره؟ فلسفه داره. اون روانشناس، اونم چی؟ اونم منطق هست دیگه. حالا ببین چی در میاد. فاهمار کنی ببین چی در میاد. اتفاق نمیافته. مگه میشه زن سوالی با هم ازدواج کنه یکیشون دکترای یه فلسفه داشته و یکی روانشناس میگه دیگه چی در میاد. ولی چقدر زشته که آدم بتونه سواد همدیگه رو یا ثروت همدیگه رو یا مقام همدیگه یا خوشگلی همدیگه رو به هم به رخ همدیگه بکشه. درسته؟ اینا همه لایه‌هایی است که باید از بین بره. خب زن شوهر حرفایشون رو مستقیم به هم دیگه که با کنایه صحبت میکنن. بابا کنایه چرا صحبت میکنی؟ خب دو تا ماشین داری، یکیش استفاده نمیشه. خب برو بهش بگو تو این ماشین که استفاده نمیشه تو گراژ افتاده. خب روزم بره خراب کنه بره فروش میشه ببینیش دیگه بهتی. ولی همش کنایه با کنایه صحبت میکنه. چرا؟ بلکه یا از شوهرش میترسه یا به هر صورتی. ما از باید این کنایه رو ورداریم تو زندگیمون. خیلی بده. صراحتا کنایه صحبت نکنیم. صراحتا چشیش نگاه کن باش حرف بزن. عاشقانه. بریم اسلاید بعدی. یکی از طریق زن شوهر با سکوتشون میتر کنند. واقعا هست. این خیلی پیش آمده. این تو خونه زندگی خیلی پیش آمده که سعی میکنن بیشترم آقایون هستن سعی میکنن که خودشون رو در سکوت قرار بدن که خانمه بیاد میشه جذب بشه سکوت یا از کنترل میکنه با سکوت کنترل میکنه. ولی چون خانم احساساتیه از احساسات استفاده میکنه و این کلکه میزنه و نباید درست بشه. باید درست نشه. این لایه ها باید برداشته بشه تو زندگی ما. رابطه عاطفی همینطوری باید لایه ها اول برداشته بشه که نمیشه. یکی دیگه حرمت. بعضی موقع به پرده حرمت بین زنشون همیشه با بزرگ مادر بزرگ همه وقتی میخوام ازدواج کنیم هم یا کارایی که میان هست هنوبندان رو گفته از این چیزا بودش قد زمان گذاشته همیشه با ما نصیحت میکردن و ما میگفتن نگاه کن عزیز من مبادا حرمت احترام باید مبادا بزنید تو اون باید زندگی کن مبادا با هم فوش بدید با هم تهمت کنید بزنید حرف بزنید. خدا نکنه پرده احترام زن شوهر پاره بشه. چطوری میخواد وصلش بشه؟ وصله دیگه نمیشه. فقط یه موقعی وصله میشه که در مسیح نیستی باید بیایی تو مسیحیت اون مسیح بله اونو وصله میزنی. ولی وای با حالی که تو مسیح باشی حرمت احترام بده اون دیگه مسیح نیست. اینا میگن مسیح چی؟ یویویی. مسیح یویویی داریم. مسیح ناموسون قربان داریم که اسمش مسیحه ولی نیست. مسیح میگه نه زن خودت مثل بدن خودت محبت کنه. براتون خدمت شما عرض میکنم. یه وقت من قول دادم که سر وقت تموم شد. خدا شد. پس مشکل پرده حرمت خیلی مهمه که مبادا همیشه باید بدونید که این حرمت پرده حرمت باید فطری باشه. چی گفتم؟ باید فطری باشه. یعنی یه محبتی که بین مادر و زن بچه هست یه رابطه محبت اون با محبت فطریه. حرمتی که با این زن شوهر باید فطری باشه نه ادا اطفال باشه. این خیلی مهمه. مشکل دیگه که دارم مشکل زناشویی که از خارج میان از ایران میان بیرون با فرهنگ اونجا سعی میکنن خودشون رو تطبیق بدن. یعنی وقتی نمیشه سوء استفاده میکنن چون میگن که چون تو این کشور سه چیز مهمه. یکی زن، یکی سگ، یکی چیه؟
بچه بله ازش سوء استفاده میکنه. دیگه نمیدونم فرهنگ ما که دیگه نمیدونم فرهنگ ما چقدر مهمه. دیگه نمیدونم که بچه‌ها چقدر حائز اهمیتی که فرهنگ ما فرهنگ پر از عشق، فرهنگ ما فرهنگی است که بچه رو باید تنبیه کرد، ولی دیسیپلینش کرد. تنبیه کرد نه تنبیه که مثلا زبان گذاشته بوده، ولی به هر صورت باید بالاخره بهش اون چیزایی که با میخوان بهشون نمیدی. میگی چرا محبت دو طرف است. من به آیپد میخواد به شرطی برات میگیرم ولی اینو انجام بدید. این میخواد برید بندران چیکار چیزی بخوره بله با شرطی با انجام. سعی کنید در کشور خارج هستید فرهنگ اصیل خانواده و اون بابا مامانی که به شما رو تربیت کردن این همون رو برای بچه‌ها انجام بدید. مبادا سوء استفاده زن شوهر از محیط آزادی که اینجا هست انجام بشه. اینجا خیلی راحت میتونه مرد زنا کنه زن زنا کنه، ولی آیا خدایی نکرده اگر یکی از طرفین بفهم متوجه بشن و انجام بشه میدونی چه فاجعه‌ای برای بچه‌ها به وجود میاد؟ میدونی چه فاجعه‌ای شما عواقبش باید بدون. من اینا رو برام بیشتر به ایمانا میگم و ایماندارا که خدا رو شکر کلام خدا رو میکنه خود روح القدس اینا رو هدایت میکنه، ولی یکی از مشکل زناشویی اینه که خودشون رو تطبیق میدن با محیط کانادا، محیط آمریکا، دیگه فراموش میکنن که با مامان یا با بزرگ چه مسائل چه چیزایی بهشون دست داد. لایه آخر مشکل زناشویی زن شوهر احساساتیه. این خیلی مهمه. اینه که وقتی میگیم روی زن از شوهر میگیم احساساتی، بله بعضی موقع احساسات باید باشه، چون اگر البته این احساسات اینه که داد و فریاد صحبت میکنن، حرف میزنن، سعی میکنن حرفی و حرف خودشون رو به کرسی برسونن، خیلی بعضی موقع صداشون رو بلند میکنن، ممکنه در طبق کلام خدا درست نباشه، ولی از یه طرف واسه بهتر، واسه بگه، واسه ابراز کنه و اگر نکنه نگه داره خطرناکه، فاجعه به وجود میاد. واسه هر چی تو دلشه بگه، واسه ممکنه یه مشکلی از یه جای دیگه به وجود آمده میخواد تو سر تو خالی کنه. اینا درست خارج از کلام خداست ولی گفتنش خوبه، انجام بده خوبه، ولی به یه شرطی برای یک ایماندار بگم کلام خدا میگه خشم بکن ولی به شرطی که خشمت به غروب کشیده نشه. مبادا این خشم و ناراحتیت طولانی باشه، ولی همین خیلی قشنگ یه خشم گیرید، گناه مورزید، خورشید بر قیز شما غروب نکند. در این لایه احساساتی دیگه نمیشه کلیشه‌ای رفتار کرد. بعضی موقع غذا بده یا یه موردی پیش میاد، زن شوهر با هم دیگه بحث گفتگو میکنن، اگرم نکنن دروغ میگه، اگرم منم بگم منم ریاکارم، هست بعضی موقع پیش میاد، یه مقدار میشه، ولی یه مقدار که جوش آوردی، این جوش رو آوردن تو یادت باشه، بعد یه مدتی بگو میدونم دفعه دیگه بالاخره ناراحتی از خودت برطرف کن، یه طوری درستش کن، نذار این خشم طولانی بشه که بتونه این جایگاه قلب تو که خود مسیح از اون رو خراب کنه. چون یادتون باشه کوچکترین کدورت، کوچکترین ناراحتی، کوچکترین حرص طمع، هر چیزی که میاد این قلب رو خراب میکنه. برای که مسیحی که بر در قلبت استادم در میکوبم، اگه در آواز کنی با تو نجوا میکنم، با تو هست. پس وقتی که با مسیح ما میریم، مسیح برای همیشه در قلب شماست. آمین؟ ولی بستگی داره کجا بذاریش، رو صندلی بذاری یا نمیذاریش، خود بشین رو صندلی اون بذاری پایین که در این مورد بعد در دفعی تو براتون صحبت میکنه، یه قلب رو براتون باز میکنه و با خدا براتون صحبت میکنه که مسیح کجا جایگاه داره، در قلب هست یا پای تو رو صندلی قلب نشستی یا پای صندلی نشستی یا بیرون قلب نشستی، که اینا رو بعد امید خدا برای شما تعلیم میده و متوجه میشید و بستگی داره که مسیر رو چگونه در زندگیتون قبول کنید. ولی وقتی که میاییم روی عشق و محبت نگاه میکنیم، این لایه ها که وقت شد، وقتی لایه های نام برده بین زن و شوهر برطرف بشه، محبت فداکارانه نسبت به همسر خودش انجام میشه. اینجا محبت یه موضوع دیگری است. برسیم به اصل مطلب. وقتی که اینجا صحبت میکنیم توجه کنید، لایه ها برداشته شد، لایه ها رو متوجه شد. ممکن خیلی لایه دیگر هم باشه، من که نمیدونم در نامه وجود داره، ولی به امید خدا لایه ها که برداشته شد، حالا رابطی که میخواد به وجود بیاد روی محبت صحبت میشه. محبت از نظر ما فرهنگ فارسی یه محبت دیگه چیزی نداره. از نظر
کانادا I love pizza and I love you. بابا این پیزا رو لاف داریم، هر چیزی رو میگه I love it I love it، خانومت هم میگه I love it I love it. خب این نگه این لاف، این چه لافیه؟ جدا متوجه شدی؟ ولی در فرهنگ ما همچین لافی نیست، ولی در فرهنگ یونانی توجه کنید. یکی محبت خدا نسبت به انسان یک اسم خاص خودشی داره محبت. یکی محبت انسان نسبت به خدا یک محبت خاص اسم خودشی داره، خاص خودشی داره، در یونانی ریشه شده که اینا دیگه نمیخواستم تو برم تو ریشه بردم. یه دونه محبت دیگه از محبت انسان نسبت به دیگران، نسبت به هم دیگه، اونم یکی محبت زن شوهر هستی. محبت زن شوهر محبت بدون شرایطه که اسمش میگن چی؟ همه با هم دیگه آگاپه یعنی محبت بدون شرایط. پس این محبت خیلی های اهمیته، به این هم محبت باید انجام بشه. برای همین وقتی میریم افسوسیان فصل آیلیسه ای شوهران اینجا دیگه داره اشغالشون شروع میشه یا بردشون شروع دیگه کلام خدا میگه، من نمیگم. ای شوهران، هم تو فیلم هم که دیدی زنان خود را محبت نمایی، چنین که مسیح هم کلیسا را محبت نمایی، به خویشتن را برای آن داد. مسیح خودش فدای ما کرد، ما خودمون رو فدای همسر ما نکنیم. پس چرا مسیح هستی؟ اینجا میگه مسیح کلیسا یعنی چه؟ کلیسا یعنی چه؟ یعنی اکلیسیا، یعنی جدا شده از این جماعتی که الان هستیم. ما رو اینا میگن کلیسا. حالا این کلیسا اینجاست، تو خونه شما هم کلیساست. چند نفر جام بشید دور هم که کلیساست. حالا که خب میگه مسیح میگه کلیسا، مسیح خودش برای فدای مردم کرده. فدای کلیسا کرده. حالا میگه زن شوهر هم باید هم دیگه، حالا زن مردایی که الان زنشون اینجا نیستش میگه ای کاش بود الان ای کاش نیست. خب بیارش دیگه بابا، بیارش دیگه، با عشق و محبت بیاره. شخص از خودته. اگر یه شوهری خانمش نمیاره یا خانمش نمیاره، من نفس از خود این محبتت کجاست؟ اینقدر در طول هفته باهاش محبت بکن، دعا کن، روزه بگیر تا بتونه بیاد. مگه همون زوره من نبود که با من میگم تو نجستی، تو باید بری. همین که هفته قبل گفتم و چطور شد خودش آمده مسیح شد الان میگه هر دفعه میگه من دوست دارم که برات میمیرم. چرا نمیتونی این کار بکنی؟ با محبت مسیحانه میتونی جذب کنی. محبت بدون شرایط. نه اون برای احترام داره ما محبت کنم. نه همچین چیزی نیست. تو باید محبت خودت صلیبت هر روزی میخوای چه کنی؟ بزرگترین صلیبت فرزندته، بزرگترین صلیبت همسرته. اگر تو اونا رو کنی بابا مسیح هستم، مسیح جان قربونش چه دادن، حکم بزرگ داد. حکم بزرگش چیه؟ خدای خدا تمام قلب با تمام وجود محبت ما. بعد شما همسایه خودت مانند خودت دوست داری. همسایه خودت کیه؟ اول همسرته. بخوای دست بزنیم؟ بزن. حالا بیا بریم روی نامه‌های عاشقانه دیگه. افسان فصل 5 آیه 28 بزنم. و همینطور باید مردان زنان خویش را مثل بدن خود محبت نمایند. نگاه کن. آیا تو تا بدن خود رو میری همون میری تیغ میزنی؟ نه دوست اینطوری میگه میشوریش دوستش داری، بدن دوستش داری، کرم هم میزنی، اتکانا میزنی، پاشکر بدنته. خدا چه مثالی زد گذم بدنته. اگر تو بخوای زنده ازت کنی بدنته داره ناراحت میکنی. خیلی فراتر از اینه. قربون مسیح باید که مذهبترین از مذهبی ها میده. فقط این آمد چیکار میکرد؟ آمیخته میکرد انسان رو به عشق و محبت خودش. و من عاشق مسیح هستم به خاطر که ببین چقدر زیبا عاشقانه داره نامی عاشقانه به ما میگه. همینطور باید مردان زنان خویش را مثل بدن خود محبت نمایند، زیرا که هر که زوجی خود را محبت نماید یعنی در واقع خودش بوده در من. چقدر شیرینه اثر این کلام. این اثر حالا کسانی که مجرد هستن میگن خدایا میشه امکاناتی برای ما پیدا کنید که ما زوجی داشته باشیم اینطوری میتونیم. دعا کن باور کن، دعا کن روزه بگیر. بگه دختر منم دنبال خوشگل میگشت. آخرا یه دل خوشگل به من نشون داد، فهمیدم که فاقد از
ایمان و همه چیزه. دعا کردم، روزه گرفتم تا آخر سر یه دونه داماد آشوری خوبی در حدود 14 سال با من خدمت کرد، خداوند نصیب کرد. برای شما مجردینم خداوند فراهم میکنه. آمین. افسوس فصل 5 آیه 28 29 و همین که گفتم 29 رو میخونیم. زیرا هیچ کس هرگز جسم خود را دشمن نداشته است، بلکه آن را تربیت و نوازش میکنه، چون که خداوند نیز کلیسا را. پس توجه کنید خیلی فراتر از این هستش. آیه بعدی کلیسیان فصل 3 آیه 19. ای شوهران زوجه خود را محبت نمایید و با ایشان ترخیص مکنید، دارو نزنید. ولی یه چیز دیگه هست. خانم من میگن خانم با من زیاد اختلاف سن نداره، ولی میگن چقدر جوونه. دیروز هم رفت شام رفت ببین مهمونی، گفت وای تو 68 سال سن داری. همینجوری گفت وای من اصلا باور نمیشه. اینطوری کرد. یعنی من چرا؟ برای اینکه اگه زیاد دستش میزدم پژمرده میشد. باور نمیکنیم اگه زیاد دستش میزدم پژمرده میشد. زن ظریف و باید مثل گلی نمیاد. آمین؟ به افتخار زن ظریفه مثل گل باید نمیاد. سیامک جان مجمع نمیشه قربونش چطور پتروس نمیشه. نگاه کن اول پتروس فصل 3 آیه میگه که همچنین ای شوهران با فتانت با ایشان زیست کنید، چون با ظروف ضعیفتر زنانه ایشان را محترم دارید. بچه زن میدونی که زن میشکنه، اگه یه ذره صاحب داره میشوریش، اگه یه ذره مواظب بشی میشکنه. داره مثال میزنه با خانم‌ها رو، میگه ببین چی میگه شوهر با ظروف ضعیفتر زنانه یعنی رفتار کن باید و ایشان رو محترم دارید، چون با شما وارث فیض حیات نیز میباشد. تا ولی چی؟ اگه نکنی نیا اینجا با من بگو چرا دعای من خودت جواب نمیده، بلکه تو رفتی حتما خرابکاری کردی با خانمت با خاطر همینه، بلکه ایران ببین چیه بشه آخری میگه تا دعای شما باز داشته نشود. پس یادتون باشه اگر زن شوهر گریه میکنه با هم دیگه، یعنی بعضی موقع میگه چرا جواب، برای اینکه با هم دیگه یکی بشید. اینا ببین یکی یگانه بودنش و خیلی حائز اهمیت است که خدا جواب میده. پس بنابراین سعی کنید گل خودتون رو خوب نگه دارید. آمین. ولی این دلیل نمیشه که من الان از جا رفتم بیرون دیگه منم دیگه زهره با من بحث نمیکنه یا اون من باش بحث نمیکنم یا مثلا ما الان قدوس پاک هستیم، نه دنبال قداست میرم. مواظب هستم مبادا شیطان منو فریب بده، مبادا الان من از جا برم بیرون و یک مسئله پیش بیاد و فوری شیطان یا روانم بابا که خوب بشی موعظه میکنی الان دیدی چی کار کردی. مواظب باشید. شیر قرآن هر آن ما رو میخواد بیاره، یعنی سیامک فکر نکن الان داره میگه، هر آن باید همیشه در دعا باشه. آمین. بلنشیم جا بکنم. آمین. امیدوارم که زن شوهر در زندگی خودشون برن همدیگه رو برن بگن واقعا میخوایم هر دوی ما یکی هستیم، بگذاریم هرچه آشغالی که قبلا به ما یاد داده بودن، هرچی به من زن سالاری مرد سالاری گفتن در اینا همه بره تو وجود منم وجود رو بگیرید با هم دیگه بوس بدید، لذت ببرید از زندگی تا بچه ها رو سوء استفاده نکنه. آمین. جان کلام رابطه عاطفی عاشقانه بین زن شوهر از خلق میشه، نه از اینجا. آمین؟ آمین. درسته عزیزان؟ خب تراوت میکنم بخیر جایگاهش کجاست؟ عیسی مسیح. چون وقتی شما با مسیح ما میارید عیسی مسیح در قلب شماست. آمین؟ و وقتی که شما زن خودتون رو دوست داشته باشید و به هم دیگه احترام و محبت کنید، یعنی در واقع به کی دارید محبت میکنید؟ آمین. خداوند شکرگزارم به کلام حیات بخش گفته شده و خداوند همینطور این ارتباط قشنگ وقتی در زن شوهر به وجود بیاد، کلیسا همینطور که برادر وحید گفت کلیسا بنا میشه، کلیسا احیا میشه و کلیسا میفهمه که این کلیسا یعنی رابطه زیبا عاشقانه با تو، نه مذهبی، نه اینکه رو با وحشت باشه، بلکه یک رابطه قشنگی است که در خانواده به وجود میاد، از خانواده به اجتماع به وجود میاد. خداوند شکرگزارم در طول هفته با ما باش و با ارتباط قشنگ با ما داشت و همچنین اصلا که در فضای مجازی دارن نگاه میشن الان کلامتون رو میشنون. خدا رو بیرون قلبشون رو لمس کن، وجودشون رو لمس کن. مسیح عزیزم قلب بزرگ به اینا بده که در این دنیا
زندگی میکنن چگونه با محبت مسیح همه رو جذب کنن و به سوی خودت بیارن. و من نمیدونم چند سردمداران ایران یا نصر سپاه پاسداران یا نیروی حراست و بسیج رو دارن نگاه میکنن. خدای قلبای اونا هم نزد مبادا از مقام خودشون سوء استفاده کنن و همسرشون توهین کنن. خداوند این کلام رو دارن میشنون بهشون خداوند بتونن با هم دیگه زن شوهر با هم یکی باشن. خداوند مخصوصا اونایی که خودشون در رأس کار از نظر مقام، از نظر ثروت، از نظر زیبایی به بالا میدونن، خداوند اونا بیشتر باید خداوند بتونن بیشتر در قدوسیت و پاکی زندگی کنن که مبادا شیطان اینا رو دور کنه از هدف. خداوند من میخوام که همینطور قلبای همه ما رو تو یکی کنی و طوری کنی که به ثبات شخصی تو داری و به نام عیسی مسیح هر ایرانی خداوند اگر انجیل نداره و هر صورتی انجیل رو بگیره و نامی عاشقانه خودتو نامی عاشقانه تو رو بخونه و به ثبات شخصی تو داری. آمین. تمام این دعا رو به نام عیسی مسیح شاه شاهان خدای خداوندم به حضور پدر آسمانی میفرستم و با ایمان دریافت کنم. جلال بر خداوند عیسی مسیح. آمین. خدا یار و یاور شما.